به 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 خوشگل به به. سلام سلام. بعد از 3 هفته اومدیم با یه ویدیوی جدید. توی این 3 هفته من مشغول اصلاح کردن این دستگاهمون بودم. میز جدید حالش رو میبری؟ چه خوشگل شده. میزمونم روش چوب کار کردم، خوشگل‌تر شه ویدیوهامون. بیاید بهتون بگم توی این 3 هفته چی کارا کردیم. اول از همه بخوام بگم ما اینجا هیچ قیفی نداشتیم که مواد رو بریزیم داخلش و فید بکنه. یه جورایی یه قیف فیدر اینجا براش درست کردم با ورق و آهن و جوش دادم به این چیزمون. داغ حواسم نبود. جوشش دادم به این سیلندرمون و داخلش مشخصه. آره داخلش هم مواد ریختم. مشکل بعدی که ایجاد شد این بودش که این مواد داخل قیف اینقدر این حرارتش میرفت بالا که ذوب میشد. پس اومدم یه دونه هیت سینک اینجا قرار دادم و 2 تا فن که تاثیر خاصی هم نداره ولی خب باعث شد مواد توی قیفمون ذوب نشه. این مشکل دوم. مشکل سومی که پیش اومد برامون این بودش که این استپر موتور نما 17 این با دستم میچرخه و 5/10 نیوتن متر اگه اشتباه نکنم این گشتاور تولید میکرد. من اومدم به جای اون یه دونه موتور دی سی با گیربکس استفاده کردم که 5 دور در دقیقه میچرخه. اما یه مشکلی داریم. این موتور استپرمون از برد رمسمون اینجا از درایورش دستور میگرفت و جهتش برمیگشت، ریورس میشد، سرعتش کم و زیاد میشد. الان این موتور دی سی که من اینجا گذاشتم فقط ببین یه دونه کلید اینجا داره، کلید رو میزنم و فقط میچرخه. نه برعکس داره، نه کنترل دور داره و هیچی نداره. اینو فعلا گذاشتم تا یه پرینت امروز بتونیم باهاش بگیریم ببینیم چطوری پیش میاد. از اینا چون کم آورده بودم 10 تا سفارش دادم که یکشو بستیم اینجا. یه صفحه بستم از این صفحه های کریالیتی خودمه چون خیلی خراب بود آوردمش روی این تست کنیم و همین به همین خوشگلی و سادگی و اینا. حالا اینو من گذاشتم دماش برسه، دماش چند 153 گذاشتم به 200 برسه، یه ذره دیگه مواد داخلش بریزم و بریم لپتاپ رو بیاریم برای تست یه دونه پرینت. بریم یه دونه لپتاپ میاریم. بذارید من اینو یه دونه اسکرین ریکورد بگیرم براتون. لپتاپم صفحه‌شو ببینید. لپتاپو که آوردید شما نیاز دارید به یک برنامه کنترل پرینتر 3 بود. حالا چیزی که من اینجا دارم اسمش پرونترفیسه. خب اینو اگه ببینید من با این کابلای پرینتری، با این کابلایی که روی آردوینو هست وصل کردم به یو اس بی لپتاپ و روی پورت 9 همونه. اینم میذاریم رو 250,000 و اگه دقت کنید کانکتو که بزنیم کانکت نمیشه. یه بار دیگه کانکت رو بزنیم و کانکت شد. ببین دستگاهمون ریست میشه. معلومه؟ آره. دستگاهمون ریست میشه و از اینجا شما میتونید دما رو بهش بدید. من دما رو میذارم روی 200 درجه نازل رو و بدمون هم میذارم روی 60 درجه. ببین دما اینجا ست شده 60 درجه و 200 درجه. تا این داره کارشو انجام میده، دما بالا میره، ما میایم و یه دونه لود فایل هم اینجا میزنیم که یه فایلی و مثلا این فایل نمیدونم چی، اولین چیزی که تو اینترنت بود و دانلود کردم. فکر کنم یه دونه از این توکنای پوکره. آره یه دونه اینا میذاریم اینجا بمونه تا دمامون برسه و بریم برای شروع پرینت. بچه‌ها ببینید این دمامون رسیده به 190 درجه و میخوام یه تست بگیریم. این اکسترودرمون رو روشن کنیم ببینیم خروجیش در چه حده. سرعت اکسترودرمون خیلی پایینه، پس باید سرعت پرینت رو حداقل نصف کنیم یا 1/4 کنیم. به نظر من یه دست داره اکسترود میکنه، مشکل غیر یه دستگی نداره ولی خب سرعتش خیلی پایینه. ببینید موادی هم که داریم استفاده میکنیم پپی مشکی بازیافتیه. این سفیداش و اینا رو میبینی، اینا شفافا رو من نمیخوام استفاده کنم چون یه مقدار سفته. پپ مشکی ها رو اینا رو قاطی میکنم، جدا میکنم و میریزم توی قیفمون. الان که دمامون رسیده یه پرینت بگیریم ازش. اینجا میام دکمه پرینت رو میزنیم. اول یه اوتو هوم میکنه. این دکمه
اکسترودرمون رو بزنیم که شروع کنیم پرینت گرفتن. به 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 خوشگل. به به. خب بچه دستگاهمون لول نی، اول بریم لولش کنیم. من با این 4 تا پیچا 2 تا عقب 2 تا جلو اینو ریگلاژش کردم تا 90%. اگه اتو ریگلاژ داشتیم خیلی بهتر بود. یه بار دیگه اینو پرینتش رو بزنیم بره برای پرینت و مرد که چی شد و بله همونطور که میبینید مرد دوباره. خب چیزی نشده بود بچه، دمامون نرسیده بود یا اول فصل. خب این داره پرینت نمیگیره. سرعتش رو بیارم پایین، سرعتش رو بزنم رو 50. فکر کنم خیلی چسبوندمش به خیلی چسبوندمش به صفحه تا میارم پایین اکسرود میگیره، تا رو صفحه چسبیده هیچ کار نمیکنه. یه ذره جلوتر بره انجام بده ببینیم چی کار میکنه به عنوان اولین تست پرینتمون. این هم از اولین پرینت ما. این قرار بود این باشه. آره من یه ذره روش کار کنم و پرینت خوب بتونیم باهاش بگیریم. بزن بریم. تست دوم و همطور که میبینید یه مقدار پیشرفت کردیم. حداقل معلومه وسطش یه دونه 1 بوده. این خداییش چیز قبلیه کو. این تست دومه. فوکس کن. این تست اوله. این بهتره. دوباره یه سری اصلاحات انجام بدیم بریم برای تست سوم. خب بچه‌ها همونطور که میبینید این تعداد پرینت هاییه که من گرفتم. این بد نشد، این داشت خوب پیش میرفت که خرابش کرد و این داره اینجوری پرینت میگیره با استفاده از کامپیوتر. تا خاموشش کنم ببینیم چی کار کرده. 2 تا مشکل دارم. یکی این که اگه اوتو لولینگ بهش اضافه میکردم خیلی بهتر میشد و نیاز نبود با اینا لول کنم. با اینا که لول میکنی شما بازم به اندازه اوتو لولینگ جواب نمیده. این یه مشکل. یه مشکل دومی که اساسی تره اینه که کامپیوتر دستور میده مثلا محور وای حرکت کنه، اما فکر میکنم این مجموعه مارلین و رمسمون ضعیفه و جا میمونه. یه سری جاها مثلا حرکت نمیکنه و اون سری کدها رو رد میکنه و میرسه به جلوتر و اصلا یه سری جاها رو پرینت نمیگیره میره جلوتر پرینت میگیره. اینم مشکل دوممون. اینم اولین تست هایی که ما با استفاده از دستگاهمون گرفتیم. خدا رو شکر مشکل خوراک نداره. اینم از این. تا یه ویدیو دیگه و یه هفته دیگه فعلا خدافظ.